سلام دکتر عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با ادامه درس های آناتومی مان امروز در مورد مدیاستینوم یا منصف صحبت می‌کنیم. در ویدیوهای قبلی در مورد پلاورال کاویتی و در مورد لنگ صحبت کردیم. ما گفتیم که در کدام قسمت قرار دارن؟ در جن قرار دارن، در قسمت لترال قرار دارن. لترال کامپارتمنت توراسیک کاویتی چی است؟ پلاورال کاویتی ها میباشند که در قسمت لنگز قرار دارند، ولی در قسمت سنترال پورشن، در قسمت مرکزی که از در این ساحه مدیاستینوم قرار می داشته باشه. در این قسمت از قسمت لترال ما به طرف مدیاستینوم میبینیم که مدیاستینوم در کدام قسمت قرار دارد و کدام سرحدایش می باشد. اول در مورد سرحدای مدیاستینوم در این قسمت صحبت میکنم. ببینید در این قسمت ما یک تصویر کشیدیم از جن، از قسمت صدر ولی از جن بس. اینی که از رب اول است در این ساحه، استرنوم است در این قسمت پایین هم دیافرام است و در قسمت هم ورتبراها یا ستون فقرات ما در قسمت قرار دارد. خب اول در مورد سوپریور باردر صحبت میکنیم. در مدیاستینوم سوپریور باردر. ببینید سوپریور باردر مدیاستینوم توسط چی ساخته شده؟ توسط اینی ساختمان. ببینید در اینجا کدام ساختمان قرار داشت در این ساحه؟ اینه به نام سوپریور توراسیک اپرچر یاد میکنیم. به نام چی یاد میکنیم؟ به نام سوپریور توراسیک اپرچر، فوحه بزرگ که در قسمت علوی صدر قرار داره. سوپریور توراسیک اپرچر. خب و اینا رو در مورد انتریورش ببینیم. در انتریور توسط چی ساخته شده؟ این قسمت خود مدیاستینوم بود. اینا در انتریور و در کدامش چی است؟ در انتریور و کدامش شما میفهمید که اینجا استخوانی است به نام استرنوم. این استخوان به نام چی میکنیم؟ به نام استرنوم میکنیم. در پوستریورش چیست؟ ببینید اینجا فقرات است. کدام فقرات است؟ فقراتی که ما اینا به نام توراسیک ورتبرا یاد میکنیم. پس در پوستریورش، سرحد پوستریورش توسط توراسیک ورتبره، یعنی فقرات قسمت صدری توسط ازیا ساخته شده. و در قسمت انفریور، در انفریور توسط این عضله که در اینجا موجود می باشه که رو برام چی یاد میکنیم؟ دیافرام یاد میکنیم. ببینید در این قسمت من بالای سرحدات مدیاستینوم صحبت کردم. گفتم مدیاستینوم در قسمت توراسیک کاویتی ما قرار داره و در قسمت سنترال، یعنی در قسمت مرکزی از این می باشه. بخش مرکزی قسمت توراسیک کاویتی ما چی است؟ مدیاستینوم است. اینا مدیاستینوم ما از کناره از طرف جن میبینیم که در کدام قسمت ها کدام سرحدات از این میباشد. در قسمت بالا ببینید سرحد بالایی از این، یعنی تا کجاهای ادامه داره مدیاستینوم، در کجاها قرار داره. در قسمت بالا تا به سوپریور توراسیک اپرچر تا این ساحه مدیاستینوم میباشد، یعنی در وسط تا اینمی ساحهش که است این به نام مدیاستینوم یاد میشه. بعد میبینیم در قسمت پایین میبینیمش. در قسمت پایین تا عضله دیافرام که در اینجا میباشه در وسط تا اینه میجره به نام ما مدیاستینوم یاد میکنیم. در قسمت قدام، در پیش روی تا استخوان استرنوم و در قسمت خلف تا به توراسیک ورتبراها یا تمامش اینمی ساحه را ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام مدیاستینوم یاد میکنیم. پس این شد سرحدات مدیاستینوم. خودش باز به چند بخش دیگه هم پس تقسیم میشه. و چند بخش تقسیم میشن. ببینید که چگونه این تقسیمات واقع میشه. در مورد از این میخوایم صحبت کنم. در این قسمت اینی استخوانی که هست ما اینو برای چی یاد کردیم؟ به نام استرنوم. استرنوم یک ساحه داره که اینی ساحه ببینید، اینی ساحه که منیبریوم آف استرنوم با بادی استرنوم وصل میشه. ما برای شما وقتی که در مورد استرنوم صحبت کردیم گفتم که اینی ساحه رو به نام چی یاد میکنیم؟ به نام استرنال انگل یاد میکنیم. استرنال انگل یا انگل آف لوئیس. استرنال انگل یاد میکنیم و در این قسمت هم توراسیک ورتبراها قرار داره. یک خط فرضی اگر ما ترسیم کنیم، ببینید یک خط فرضی را اگر ما از این ساحه ترسیم کنیم تا به فقراتی که در قسمت توراسیک قرار دارند، تا توراسیک ورتبراهای ما. یک خط فرضی را از این ترسیم بکنیم تا توراسیک ورتبراها. تا کدام توراسیک ورتبراها؟ توراسیک ورتبراهای T4 T5. ببینید ای از T1، ای از T2، T1 T2 T3 T4 و T5. یک خط فرضی را به شکل هورایزونتال، به شکل مسترس اگر ما ترسیم کنیم از استرنال انگل
تا میان فقرات T4 و T5 یعنی تا این قسمت تا انتر ورتیبرال دیسک در این ساحه یک خط فردی رو من ترسیم میکنم تا به این قسمت. درست است؟ تا انتر ورتیبرال دیسکی که میان فقرات T4 و T5 قرار داره. این خط فرضی باعث از این میشه که مدیاستینوم به دو بخش تقسیم شود. یکیش میگیم سوپریور مدیاستینوم، دیگه‌ش میگیم انفریور مدیاستینوم. یعنی یک خط فرضی ترسیم شد. از کجا ترسیم شد؟ خط فرضی اصلا وجود نداره. خب به خاطر از اینکه محتویاتی که در اینجا می باشند به خاطر سادگی مطالعه کردن است یا این رو به دو بخش تقسیم کردن. و چه قسم به دو بخش تقسیم کردن؟ طوری که یک خط فرضی رو ترسیم کردن از استرنال انگل تا به قسمت بین فقرات صدری T4 و T5 و این خط فرضی باعث از شده که مدیاستینوم به دو بخش تقسیم کنن. قسمت بالایی از این که است این ساحه رو ما به نام سوپریور مدیاستینوم یاد میکنیم. سوپریور مدیاستینوم یعنی مدیاستینوم علوی. قسمت پایینی از این که میباشه پایین تر از این استرنال انگل این رو به نام چی یاد میکنیم؟ این رو به نام انفریور مدیاستینوم یاد میکنیم. به نام چی یاد کردیم؟ انفریور مدیاستینوم. ما در این قسمت نوشتهش میکنم انفریور مدیاستینوم. این حال انفریور مدیاستینوم باز خودش به سه بخش تقسیم میشه. انفریور مدیاستینوم به چند بخش تقسیم میشه؟ به سه بخش تقسیم میشه. این از قسمت پاک میکنم که تا در مورد از این صحبت کنیم. در این قسمت ببینید در قسمت وسط در قسمت مدیاستینوم قلب قرار داره. در این ساحه چه قرار داره؟ در این ساحه که هست. شما فرض کنید در این ساحه قلب قرار داره. درست است؟ به این شکل در این ساحه قلب قرار داره. اداره و قلب کسی یک پشت داره از خود، اما قسمی که لنگس پشت داشت به این شکل قلب هم پشت داره. مثل که ریه های ما پشت داشت به این شکل قلب هم یک پشت از خود داره که ما در موردش صحبت میکنیم در ویدیوهای بعدی. خب این حال قلب از خود چی داره؟ یک پشت داره. پشتی که قلب داره به شکل یک کیسه واری قلب پوشانیده. این ما میگیم به نام پریکاردیال سک یا کیسه پریکاردیال. به نام چی کردیم؟ پریکاردیال سک. در قسمت بر شما نوشته میکنم پریکاردیال سک. این پریکاردیال سک باعث از این میشه که قسمت انفریور مدیاستینوم به سه بخش تقسیم شود. و چند بخش تقسیم شود؟ به سه بخش. یکی اینی قسمتی که در قدامش قرار داره اینو میگیم انتریور مدیاستینوم. در پیشروی قلب قرار داره اینو میگیم انتریور مدیاستینوم. این که در پشت سر قلب قرار داره اینو میگیم پوستریور مدیاستینوم. قسمتی که خود قلب است اینو میگیم انتریور میدل مدیاستینوم. برام چی کردیم؟ میدل مدیاستینوم. در این قسمت ما بر شما نوشته میکنم که انفریور مدیاستینوم اول خب مدیاستینوم به چند بخش تقسیم شد؟ در کل در قسمت نوشتهش میکنم مدیاستینوم توسط یک خط فرضی که در دو ساحه تقسیم شد مدیاستینوم به دو بخش تقسیم شد. یکش ما به نام سوپریور یاد کردیم سوپریور مدیاستینوم و دیگه‌ش به نام انفریور مدیاستینوم یاد کردیم. بعد از او باز انفریور مدیاستینوم ما شما به سه بخش تقسیم شد. توسط چی به سه بخش تقسیم شد؟ توسط پریکاردیال سک. اونمو کیسه که قلب پوشانیده اونمو باعث از شد که این به سه بخش دیگه تقسیم شود. گفتم که اصلا به خاطر از این به سه بخش و چهار بخش تقسیمش سه بخش و دو بخش تقسیمش داریم که به خاطر سادگی مطالعه هستیم به این بخش ما تقسیمش داریم. خب انفریور مدیاستینوم با چند بخش تقسیم شد؟ به سه بخش. یکش میگیم انتریور مدیاستینوم، دیگه‌ش گفتیم میدل مدیاستینوم و سومش هم به نام پوستریور مدیاستینوم ما یاد کردیم. خب ببینید انتریور مدیاستینوم در کجا قرار داره؟ انتریور مدیاستینوم میان استرنوم استخوان استرنوم اینی چی است؟ استخوان استرنوم است. میان استخوان استرنوم و پریکاردیوم قرار داره. میان چی؟ در این قسمت نشته میکنم between sternum and pericardium. در میان از یا این قرار داره. بعد از اون میدل مدیاستینوم از در ساحه. در میدل مدیاستینوم چی قرار داره؟ در میدل مدیاستینوم که است در این ساحه پریکاردیوم قرار داره. پریکاردیوم پشت که قلب پوشانیده ما رو به نام پریکاردیوم یاد میکنیم. دیگه خود هارت است یا قلب است
ویزلز است، اویه هاست در این ساحه، اویه های بزرگ و کوچک است که در این ساحه موجود می باشند و در آخر هم نروز است یا عصب است که در این ساحه یا موجود می باشند. خب این شد میدل میدیاستینوم. پوستیریور میدیاستینوم. پوستیریور میدیاستینوم که از باز میان پریکاردیوم و میان توراسیک ورتبره ها قرار داره. کجا قرار داره؟ در این قسمت بر شما نوشته میکنم. میان between precardium and thoracic vertebrae. میان توراسیک ورتبره ها و همچنان پریکاردیوم قرار می داشته باشه و این ما به نام پوستیریور میدیاستینوم یاد میکنیم. این شد در مورد پوستیریور میدیاستینوم. بعد از ببینیم در مورد انتریور میدیاستینوم ما در این ساحه برای شما صحبت میکنم. اولین چیزی که ما در موردش صحبت میکنیم او عبارت است انتریور میدیاستینوم میباشه. در قسمت نوشته میکنم انتریور میدیاستینوم. خب انتریور میدیاستینوم در مورد باندریز یا سرحدات از صحبت میکنیم. باندریز یا سرحداتش. سرحدات از این ببینید اول در قسمت انتریور سرحدش میبینیم. این انتریور میدیاستینوم است. در قسمت قدام اگه سرحد از این میبینیم که در این قسمت پوستیریور سرفیس استرنوم میباشه، یعنی سطح خلفی استرنوم در این ساحه قرار داره. پس نوشته میکنیم که باندری که در قسمت انتریورش قرار داره او پوستیریور سرفیس استرنوم میباشه. یک. بعد از او است قسمت پوستیریور سرفیسش. در پوستیریور سرفیسش همون قسمی که قبلا گفتیم پریکاردیوم قرار داره. پوستیریور باردرش. در پوستیریور باردرش چی قرار داره؟ پریکاردیوم قرار داره. در قسمت سوپیریور باردر از یک است. سوپیریور باردرش ببینید انتریور میدیاستینوم است. در سوپیریور باردرش همون هورایزونتال پلان است. هورایزونتال پلان. هورایزونتال پلانی که گفتیم که میان استرنال انگل و همچنان ورتبره های T3 و T4 در این ساحه سیر میکنه اما قرار داره و اینمی هورایزونتال پلان باعث از ایشته که انتریور میدیاستینوم از سوپیریور میدیاستینوم جدا است. و بعد از او انتریور باردرش. انفیریور باردر. در انفیریور باردر از ببینید در این ساحه چی قرار داره؟ عضله دیافرام. و بعد از اون در قسمت های لیترالش برای شما بگویم یک قسمت پاک میکنیم در مورد لیترال صحبت میکنیم که در قسمت جنب انتریور میدیاستینوم چی قرار داره. در قسمت لیترال از یک است میدیاستینال پلورا قرار داره. میدیاستینال پلورا که بخش های از پارایتال پلورا بود و لنگس میپوشونید. یعنی در اطراف اطراف از چی است؟ در اطراف لیترالش یا در اطراف جنبی از یک است میدیاستینال پلورا قرار داشت. این شد سرحدات انتریور میدیاستینوم. در انتریور میدیاستینوم بعضی ساختمان های هستند که میخوایم در قسمت در شما رو نوشته کنم. میجور استراکچر ساختمان های عمده که در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار داره و عبارت است یکی در یک قسمت انفیریور اکستنشن یک غده هست که برای تایمس یادش میکنیم. انفیریور اکستنشن آف تایمس. اصلا غده تایمس که از قسمت عمدهش در قسمت سوپیریور میدیاستینوم قرار داره ولی قسمت های پایینش انفیریورش یعنی قسمت های سفلی از یکی است در قسمت انتریور میدیاستینوم هم قرار می داشته باشد. یک غده می باشد که در این ساحه موجود است که در مورد از این باز بعدا صحبت می کنیم. و همچنان در این قسمت که از فت یا شحمیات است، کنکتیو تیشو یا نسج منظم در این ساحه قرار داره و همچنان شریان های هستند شعبه از شریاناتی که برای mediastinal branch of internal thoracic
وزلز در این ساحه قرار دارن. اینا هم هستن که در این ساحه قرار دارن. با جزئیات در این قسمت لمف نودها در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار دارن، عضلات لنفاوی و نرفز عصب‌های هم هستن که در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار دارن. این چیزهایی بود که در مورد انتریور میدیاستینوم ما در موردشان صحبت کردیم. و آخرین ساختمانی که در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار داره و عبارت از استرنو پریکاردیال لیگامنت می باشد. یک لیگامنت است که باعث اتصال پریکاردیوم هم پوش قلب و استخوان استرنوم میشه که هم در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار داشته باشند. یعنی چیزهایی بودن که در قسمت انتریور میدیاستینوم قرار دارند. ما در ویدیوی اول در مورد میدیاستینوم صحبت کردیم، بعد در مورد انتریور میدیاستینوم صحبت کردیم. در ویدیو بعدی در مورد پریکاردیوم صحبت میکنیم، در مورد قلب صحبت میکنیم و همین قسم باز درس ما را ادامه میدیم، در مورد پوستیریور میدیاستینوم و سوپریور میدیاستینوم صحبت میکنیم. خدا کنه که شما از این ویدیو یک چیز را مخته باشین و به دانش‌های طبی شما افزوده باشد. تا بعد، خداوند یارم.